سلام عزیزای دل، اومدیم با یه پنکیک خوشمزه. من و داداش قشنگم، ایشون فیلم برداره فعلا و تو آشپزی هم کمکم داره میکنه. یه پیمونه آرد نیاز دارید، 2 دونه تخم مرغ، یه نصف لیوان روغن، یه لیوان سرخالی یا نصف، بستگی داره خودتون چجوری دوست داشته باشید، شکر، بیکینگ پودر، وانیل و یه لیوان سرخالی آب، شیرموز، آب پرتقال، شیر کاکائو، همه چی میتونید استفاده کنید. با 2 دونه تخم مرغ. از کودکاتون کمک بگیرید گاهی اوقات، هم واسه تخلیه کردن انرژیشون، هم به خاطر اینکه خاطرات خوب براشون بسازید. این فیلم‌ها رو ثبت کنید که در آینده ببینن. اینجوری هم قشنگ انرژیشون تخلیه میشه، شما رو هم کمتر اذیت میکنن. بدید مایتابه رو براتون چرب کنه. حالا یه ذره روغن بیشتر ریختم، شما کمتر بریزید. هر طرحی که دوست داره، هر چیزی که دوست داره رو بذارید اینجوری نقاشی کنه. میتونید از ظرف سس هم استفاده کنید. قشنگ نگاه چه تمرکزی داره میکنه برای ریختن پنکیک. بذارید اینا هم اینجوری انرژیشون تخلیه شه و اینجور چیزا، موقعیت ها، و تو این سنی که اصلا ازش استفاده ببرن. آقا محمد عباس اینجا داره مار برامون درست میکنه. متاسفانه ما یه مار درست کردیم، با شکست مواجه شدیم. دوباره داره تلاش میکنه واسه درست کردن مار دراز. اینم مار خرابمون. امیدوارم با کودکاتون درست کنید. اینجا هم براش قلب درست کردم. این گردم که میبینید یه مار خوابیده است و فوق العاده میبینید که رضایت بخش بوده براش.